امروز سر حال نیستی. علتش هم اینه که صابونه نخوردی. فکر میکنی هیچ جای دنیا یه همچین تخم مرغ محلی گیر آدم میاد؟ حوصله ندارم محمد. آها، پس بگو کشتیات غرق شدن، اونم جلو چشمات. تو نمیخوای بی خیال شی؟ یه فرداست دیگه. من که از چیزی خبر نداشتم. این سفر لعنتی رو باز شد. اینم آخرش. آخرش که خوبه خوله. مادرتو پیدا کردی، چی بهتر از این؟ بعد این همه سال یه مادر کورونم روز قبل همه. چرا همه این اتفاقا باید در من بیفته؟ میگن خدا بنده هایی که عزیزترن و زودتر آزمایش میکنه. بی خود نیست که اسمت پولاده. هیچی تو این دنیا اتفاقی نیست. بهت قول میدم اینم میگذره. اگه موقع عمل بمیره چی؟ ندیدی سالار چی میگفت؟ جراحی چشم که خطر نداره. میخوای بریم باهاش حرف بزنی؟ نه، اگه بفهمه حتما پشیمون میشه. نمیخوام جلو عملشو بگیرم. میترسم محمد، خیلی میترسم. سر تحصیلاتش بگذره. منم پا پیش گذاشتم و یه بار توی صحبتاش که بحث انحصار وراثت و سهم پدرم از کارخونه رو مطرح کرد، گفتم که به اون پول احتیاجی ندارم. دلبری کردی استاد. عقل و عشق با هم جور در نمیان. خب به جمالتون، فرجام نامردی نکرد، من انداخت توی رو دروازی و همونجا ازم یه امضا گرفت. گرچه من واقعا تعارف نکرده بودم، به هر حال این کارو میکردم. و این آخر شاهنامه است؟ نه، آخرش قرار خوش باشه. اون نوشته بود دست فرجام و سندش هیچوقت محضری نشد. من شدم داماد خانواده و فرجام مطمئن از اینکه صاحب کارخانه است. یادش رفت یا روش نشد که سند رو محضری کنه. باید چیکار بکنم؟ میخوام اون نوشته یه جوری از بین بره.
الو پیشرفت کردی کلانی؟ فکرشم نمیکردم مغزت خوب کار میکنه. به لطف دوستان آقای اشراف، به لطف دوستان. زمانه از مغز آدم کار میکشه. خوبه، خوش آمد. شطرنج با حریف قدر میچسبه. چی میخوای؟ پس قضا کماف سابق. خیلی خوب، بیا بگیر. فقط اصل سیدی رو هم با یه تضمین همراه خودت بیار. شوخی میفرمایی؟ حالا خدمت میرسم با همدیگه صحبت میکنیم. فقط استاد این نکته خیلی کوچیکی رو میخواستم جسارتا خدمتتون عرض کنم که اشتهام برای پس غذا یه کوچولو بیشتر شده. خیلی خوب، کی میای؟ به محض اینکه تقویمم رو نگاه کردم و یه وقت خالی پیدا کردم حتما با هات تماس میگیرم. همون کارخونه کذایی به نظرم مسخره ترین کار دنیا بود. کار حد اکثر، بازدهی حد اقل. ولی وقتی یکی از نزدیکانت میمیره اون چیزایی که اون دوست داشته واسه تو هم عزیز میشه. تو وکیل فرجام بودی، احتمالاً از معاملهشون خبر داشتی. خودت خوب میدونی که فرجام کسی نبود که به این راحتی نقطه ضعف دست کسی بده. بقیهشو خودم واسه میگم. قبل از فوت پدرم قرار بود از عاطفه خواستگاری کنم، به هم علاقمند شده بودیم. ولی فرجام فکر میکنم عاطفه رو برای یه نفر دیگه در نظر گرفته بود. من پاپیش گذاشتم و یه بار توی صحبتاش راجع به انحصار وراثت و سهم پدرم از کارخونه گفتم که با اون پول احتیاجی ندارم. فرجامم نامردی نکرد، من انداخت توی رو درواسی و همونجا ازم یه نوشته گرفت، گرچه من تعارف نکرده بودم. به هر حال این کارو میکردم. اون نوشته مون دست فرجام و سندش هیچ وقت محضری نشد. من شدم داماد خانواده و فرجام مطمئن از اینکه صاحب همه کارخونه است. نه، آخرش قرار خوش باشه. میخوام اون نوشته یه جوری از بین بره. تو وکیل مورد اعتماد پدرشون بودی. چه میدونم به اسم انحصار وراثت یا تکمیل پرونده‌های مالی، بگو همه اسناد رو دوباره باید بررسی کنی. بگو اسناد باید ثبت بشن، باید محضری بشن. بلند کردن یه برگه کاغذ خیلی هم زحمتی نداره استاد. داره بابام رفت، بهرام رفت، بچه هم حتی وقتی همیشه دلم گرم بود که تو هستی. تو زندگی یه خطایی هست که اگه آدم ازش بگذره دیگه گذشته. خودتو به اون راه نزن سالار. دیشب که دیر اومدی و بهونه آوردی، بعدشم که یواشکی با گیلان پچ پچ میکردی، شماها دارین یه چیزی رو از من قایم میکنی، درسته؟ سلام. سلام، ترسوندین؟ خوبی؟ ببین اینجا تهران نیست، رسم نیست. غریبه ها؟ همینو میخواستی بگی؟ نمیدونم، راستش شما آدم هول میکنی. اگرم میخواستی همینو بگی خب حق داشتی. درسته من موافقتم، اما غریبه به حساب میام. ولی دیگه نمیخوام غریبه باشم. نمیفهمم. میخوام بیام خونت، میخوام با پدرت حرف بزنم. آخه لطفا. تنها؟ تنها. میدونم یکم عجیبه ولی میفهمم، یعنی سعی میکنم بفهمم ولی سخته. پدر من رازیش میکنم، بهت قول میدم به هر قیمتی شده رازیش میکنم. نمیدونم چی بگم. هیچی، زود برو سر کار.
ناسلامتی من موافقتم. اومدم. پشمی بچه ها رسیده، بسته بندیشون کردن، میتونیم امروز بفرستیمشون مدرسه روستایی. سلام. سلام گیلان خانم. زیور جان. جانم. ببین بیرون کسی باهات کاری نداره، میخوام دو کلم با گیلان خانم تنها حرف بزنم، لطفاً. چشم، پس من میرم لباسا رو بدم آقا کاظم ببره. خب گیلان جان آمدی، چه خبر؟ هیچی، من باید برم. صبر کن، به من بگو ببینم تا کی میخوای فرار کنی. خواهش میکنم چیزی ازم نپرس سودا بجون. فقط بهم بگو چی رو نباید بدونم. ها، اینم نمیتونی بهم بگی؟ سلام، خوش گذشت. سلام، منظورتون چیه؟ ببین، درسته پای تخت اومدی، ولی فکر نکن چون اینجا تهران نیست مردمش هیچی نمیفهمن. این چه حرفیه دوست من؟ من دوست تو نیستم، هیچ وقت نبودم، هیچ وقتم نمیشم، مفهوم شد؟ این چه حرفیه؟ من که از... ببین، من برادر سودا با هم، هیچ خوشم نمیاد. ببخشید حرفتو قطع میکنم، ولی من شما رو میشناسم، پس نیازی به معرفی نیست. من از سودابه خانم اجازه گرفتم که بیام منزلتون. میخوام از خواهرت خواستگاری کنم، پس دلیلی نداره که عصبانی بشی. تو خیلی خوشخیالی برام خان. تو میخوای بیای خواستگاری دختر هاجونس سالاری؟ میدونی هاجونس کیه؟ چرا فکر میکنین نمیتونم از پس خودم بر بیام؟ کی همچین حرفی زده سودابه جون؟ نمیفهمین؟ متنفرم از این که چون نمیبینم با هم مثل یه آدم علیل و عقب مونده رفتار بشه. چرا به هم نمیگین چی شده؟ چی رو دارین ازم قایم میکنین؟ به خدا قایمش نمیکنیم سودابه جون، فقط سالار فکر کرد که بهتره. بهتره چی؟ حرف بزن گیلان، داری دیوونم میکنی. ولش کن سودابه، اون تقصیری نداره، خودم بهت میگم. نمیخواستم تا قبل از عملت بفهمی، چون نمیدونستم تحمل شنیدنشو داری یا نه. ولی خب حالا که اینقدر دروغگوهای بدی هستیم بهتره بدونی، چون اینجوری بیشتر اذیت میشی. حرف بزن سالار. پولاد اومده،
اولاد؟ پولاد مژده بده. یعنی چی؟ برو بابا، تو هم که هیچی بلد نیستی. مادرت فهمیده تو اینجایی. سالار نتونست ازش قایم کنه. انگار خیلی خانم تیزیه، برعکس پسرش. تیز یعنی چی؟ هیچی، غلط کردم. میخواد ببینتت. مادرم؟ همین امروز؟ بله، همین حالا. سلام استاد، سی دی رو آوردی؟ با این عجله؟ شرمنده. یه جایی گذاشتمش، یه ذره دوره. به خاطر همین گفتم اول بیام یه سری بزنم، خودتو ببینم. نهار دعوت هم نمی کنی؟ قلب‌تر و مهربون‌تر بودی؟ سر به سرم نذار، چقدر بنویسم؟ چقدر که کار شیطونه. نمیخواد جوهر خودکارتو هدر بدی. سفید امضاش کن، خودم پارش میکنم. شوخی بیمزهی بود. ای بابا، این روزا چقدر آدم ها خودشونو زود میبازن. شما نمیخواد نگران آدم ها باشی. گفتم چقدر میخوای؟ شوخیت گرفته، نکنه میخوای من از حکم اعدام نجات بدی؟ شرمنده، مجبور و معذور. این روزا هزینه های بیمارستان بدجوری سر به فلک کشیده. در ذهن برای آدم های محترمی مثل شما حفظ آبرو کم از حکم اعدام نیست؟ استاد میرم چکو بنویسم. میخوای کنارش بزن بابت قسط اول؟ بله. مانده از شبهای دورا دور در مسیر خاموش جنگل، سنگچینی از اجاقی خورد و اندر او خاکستر سردی
چطورین بابا؟ چه عجب، خیره؟ در خیریت شکی نیست سودابه جان. تو این آقا بهرامو چقدر میشناسی؟ امروز اومده بود پیش من، میخواست اجازه بگیره. راستش یه ذره کاراش عجیب بود برام. چطور؟ حرفاش، رفتارش، اینکه خودش یه پا دکتره ولی مثل یه بهیار معمولی داره خدمت میکنه. از همه مهمتر تک و تنها اومده بود تو رو از من خواستگاری میکرد. ازش پرسیدم چرا تنها اومدی خواستگاری؟ گفت واسه اینکه خانواده من مثل خانواده شما نیستم. اگه من قبول داریم همیشه که هستم قبولم کنیم. واقعا شناختن جوونا تو این دور زمونه خیلی سخته. راستش من از جسارتش خوشم اومد. نظر تو چیه؟ من؟ آره معلومه تو. پس کی؟ سالار که قرار نیست باهاش زندگی کنه دختر. نمیدونم بابا، اگه شما فکر میکنی پس دوستش داری ها؟ نشنیدم، یه کمی بلندتر. آها فهمیدم، خجالت میکشی. تو که دیگه بچه نیستی بابا، ماشالله واسه خودت خانوم شدی. ای خدا، چی شده بابا؟ هیچی بابا، یهو یاد مادرت افتادم، دلم براش تنگ شد. چقدر دوست داشت عروسی تو ببینه. بهش بگو باید فکر کنی. آدمی که بدون خانوادش میاد خواستگاری باید تعامل این چیزا رو هم داشته باشه. ما که دخترمون از سر راه پیدا نکردیم. من باید بدونم اصلا نصفش چیه. بابا خیلی دوستتون داره. تو اینجا چه کار میکنی پسر؟ مگه نباید سر کارت باشی؟ میخواستم باهاتون حرف بزنم آقا. این پسرت اومده بود خواستگاری سودابه. که تو؟ قبول نکنین آقا. چی؟ تو رو خدا قبول نکنین. تو چی داری میگی پسر؟ اون رسمن سودابه رو از من خواستگاری کرده. من همین الان پیش سودابه بودم، اونم رغبت داره، به هم علاقه مندم. شما میدونین اون پسر کیه؟ بهرام مرزبان، پسر تیمسار مرزبان معروف، فدایی شاه. فدایی شاه.
وسایلتو جمع کن، همین امشب برمیگردی خونت. متوجه نمیشم. وقتی رفتی ساکت و بستی متوجه میشی. دیگه حق نداری اینجا کار کنی، نه تو این درمونگاه، نه تو این روستا. چی داری بگی آقای بهرام خان مرزبان؟ دروغایی که تا حالا تحویلمون دادی بسمون نیست؟ بابا! این بود نتیجه زحمتای من؟ فکر آبروی منو نکردی؟ آخه چی شده بابا؟ دیگه چی میخواستی بشه؟ این آدمی که میخوای باهاش وصلت کنی میدونی پدرش کیه؟ چه کارا کرده؟ دیگه اینجا کار نمیکنه. فعلا نمیخواد کار کنه، نمیخواد کسی رو هم ببینه. تو هم بهتره برگردی، به صلاح همه است. میشه ببینمش؟ بس شما درد نکنه. میدونی داری با کی حرف میزنی؟ خواهش میکنم باید ببینمش. اون نمیخواد. فقط 5 دقیقه. چرا نمیفهمی؟ دیگه حتی مسئله بابام هم نیست، اون خودشو تو خونه حبس کرده. حالش خوبه؟ خوب میشه، کمکش کن، برگرد برو، بذار همه چی با آرومی تموم شه. یه چیزایی هست که با موندن و رفتن آدمو تموم نمیشه. سفره رو پهن کردم، غذا حاضره بابا. خودت چی؟ هنوزم نمیخوای چیزی بخوری؟ شما بفرمایید، من گشنم نیست. اعتصاب غذا کردی؟ نه بابا. پس داری تنبیه هم میکنی؟ اذیت هم نکنین بابا. سالار کجاست؟ بهداری. تو دیگه اونجا هم نمیخوای بری؟ غذاتون یخ کرد بابا. آدم که با باباش قهر نمیکنه دختر. خدا بیامرز مادر تو، همیشه میگفت کاش مامان زنده بود، کاش بود بابا. دلت براش تنگ شده؟ ببین من چی میکشم. میدونم فکر میکنی من بیمهرم، فکر میکنی بد کردم. اگه بگم راضیم با پسر فضایی شاه عروسی کنی خوبه؟ نه خوب نیست بابا، چون من دیگه راضی نیستم. من چه کنم؟ بگو پس من چه کنم؟ هیچی دیگه، هیچی. فقط کاش که اول خودشو میشناختیم قبل از اینکه به خاطر پدرش که هیچ رابطه ای با اون نداره. غذاتون سرد شد بابا، من میرم آب بیارم.